دوستان گل، عرض ادب و احترام. یه سیمکشی تیبا خورده پست ما، اینو باید جمع کنیم ببینیم نقطه ضعفش چیه. ما توش اسمتی هستیم، صفادشت، مغازه فرانسیادک. ببینید چند تا توصیه دارم. ماشین بعد اینکه جمع بشه، چون رنگ میخوره یا قطعه یا گلگیری که عوض میشه رنگ خورده است، دیگه اتصال بدنها مثل قدیم جواب نمیده. شما حتما باید اصلاحش کنید. اگر هم جواب نداد یا اتصال بدنه مستقیم از باتری براش بگیرید. ببینید این سیمکشی ABS، این کلا از زیر کف باتری رد میشه. یه اتصال بدنه اینجا میخوره، یه دونه اینجا میخوره. اگر ترجیحاً دیدین بوق 10-11 بسته، شما اتصال بدنه رو این پشت میبندید که بعضیا 10-11 رو میذارن اینجا، بدن تربیتی رو میذارن اینجا، هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه، اوکی. بعد حالا ما استاپر داریم، بعضی از موتورهای تیبا درش گاز برقی هم دارن، مدل‌های بالاتر. این سوکت‌ها اینجا باید قشنگ مهار باشه، نباید معلق باشه. اینو اون نکته رو فراموش نکنید، امیدوارم استفاده کرده باشید.